روزگاری حدود 14,000 سال پیش در عصر یخبندان، زمانی که یخهای بیشتری وجود داشت و سطح آب اقیانوس‌های جهان پایین‌تر از آنچه هست بود، برخی از مردم سیبری کنونی از تنگه‌ای به نام برینگ عبور کردند و به منطقه آلاسکای فعلی رسیدند. نوادگان آنها به مدت 4,000 یا 5,000 سال به سمت جنوب پیش رفتند و تا به پاتاگونیا در نوک آمریکای جنوبی نرسیدند متوقف نشدند. در طول مسیر آنها از هم جدا شده و گسترش یافتند تا جایی که در تمام نقاط قاره و جزایر آمریکای شمالی و جنوبی پراکنده شدند. در واقع هیچ کس نمی‌داند انسان‌ها چه زمانی برای اولین بار در دنیای جدید که بعدها قاره آمریکا نام گرفت ظاهر شدند. سایت‌های باستانشناسی در کالیفرنیا، پنسیلوانیا، پرو و سایر مکان‌ها سرنخ‌هایی مانند رتبه‌ها، آتش و مصنوعات را به دست آوردند که نشان می‌دهد انسان‌ها ممکن است بین 20,000 تا 40,000 سال پیش در قاره آمریکا زندگی می‌کردند. اگر اینطور باشد ممکن است آنها از راه دیگری مانند آب و از جایی غیر از سیبری آمده باشند، اما این فقط یک حدس است. این سایت‌ها همچنین شواهدی به دست دادند که نشان می‌داد اولین آمریکایی‌ها منحصراً به شکار حیوانات غول‌پیکر متکی نبودند، بلکه گیاهان، شکارهای کوچک و حتی صدف‌ها را جمع‌آوری کرده و می‌خوردند. پیشینیان بومیان آمریکا در حدود 1000 سال قبل از میلاد شروع به سکونت در آنجا کردند. آنها محصولات زراعی به ویژه گونه‌ای خوش‌طعم از ذرت که نسبت به سایر غلات زمان کمتری برای رشد نیاز دارد و همچنین می‌تواند در بسیاری از اقلیم‌های مختلف رشد کند کشت می‌کردند. لوبیا و کدو دو مورد دیگر از سه خواهر کشاورزی اولیه آمریکا را تشکیل می‌دادند. تولید غذا به گروه‌ها این امکان را داد که برای مدت طولانی در یک مکان بمانند. آنها موفق شدند چیزهایی ساخته و یا به دست آورده و شهرک سازی کنند. در نتیجه آنها توانستند با گروه‌های دیگر تجارت کنند. داد و ستد منجر به این شد که گروه‌ها نسبت به مردم دیگر طمع کنند و باعث وقوع جنگ گردند. یکی از اولین فرهنگ و تمدن‌هایی که در ایالات متحده کنونی ظهور کرد آناسازی بود. اگرچه آنها صدها سال در اطراف جنوب غربی آمریکا زندگی می‌کردند، اما از حدود سال 1100 پس از میلاد تا 1300 شکوفا شدند. سرخپوستان آناسازی شهرهایی با دیوارهای خشتی در مناطق تقریباً غیر قابل دسترس ساختند که دفاع در برابر دشمنان را آسان‌تر می‌کرد. شهرها دارای خانه‌های آپارتمانی، دادگاه‌های محلی و ساختمان‌هایی برای مراسم مذهبی بودند. آناسازی‌ها سفال‌های بسیار هنرمندانه ساخته و سبدهای محکمی می‌بافتند. سبدها به قدری خوب بودند که گاهی از این تمدن به عنوان سبد بافان یاد می‌شود. به دلیل شرایط خشک منطقه، مردم آناسازی نمی‌توانستند جمعیت زیادی را تشکیل دهند، اما اینکه چرا آنها به طور ناگهانی در اوایل قرن 14 از بین رفتند برای باستانشناسان یک معماست. آنها یا جذب مردم دیگر شده و یا از سرزمینشان بیرون رانده شده. در شرق آناسازی‌ها گروه‌هایی از آمریکایی‌های اولیه بودند که دست به ساخت بناهای خاکی بزرگ که به عنوان مقبره و معابد و سایر ساختمان‌های عمومی استفاده می‌شد زدند و به سازندگان تپه یا پشت سازان معروف گردیدند. تپه‌های آنها که ساختن آن ده‌ها سال به طول انجامید، بیش از 7 طبقه ارتفاع داشت و با دیوارهای خاکی احاطه شده بود. بزرگترین این تپه‌ها در جنوب اوهایو قرار داشت. وسیع‌ترین محل سکونت پشت سازان در سمت ایلینوی رودخانه میسیسیپی قرار گرفته و کاهوکیا نام داشت. این مکان در اوج خود در حدود سال 1100 پس از میلاد 6 مایل مربع را پوشش میداد و حدوداً 30,000 نفر در آنجا زندگی می‌کردند. برای درک این موضوع باید بدانیم کاهوکیا تقریباً به اندازه لندن در سال 1100 میلادی بود و هیچ شهر دیگری در آمریکا تا 700 سال بعد به آن اندازه رشد نکرد. ساکنان کاهوکیا زبان نوشتاری نداشتند، اما در نجوم و ساختمانسازی ماهر بودند. بزرگترین تپه‌های آنها 4 طرفه و بالای آنها صاف و به اندازه بزرگترین اهرام مصر زمین را پوشانده بود. سازندگان تپه کاهوکیا تمایل زیادی به ساختن تیرک‌های چوبی در اطراف شهر خود داشتند. با این حال آنها ظاهراً بیشتر درختان منطقه را قطع کردند که باعث کاهش شکار در منطقه شد و باعث ایجاد گلولای در آبراهه‌های اطراف گردید. این شهر همچنین ممکن است به دلیل آتش سوزی که دائما در حال سوختن بود از آلودگی هوا رنج می‌برد. سرخپوستان شمال غربی مشتاق تجارت بودند. به دست آوردن کالاهای مادی از جمله بردگان منجر به جایگاه بالاترشان شده بود و هدیه دادن در مراسمی به نام پاتلاچ نوعی از نمایش عمومی ثروت بود. قبایلی مانند چینوک، سالیشان و ماکا در دهکده‌های منظم و دائمی 100 نفره یا بیشتر زندگی می‌کردند.
فراوانی ماهی و آب و هوای معتدل بسیاری از قبایل را نسبتاً مرفه کرده بود. به ویژه به این دلیل که ماهی‌ها را خشک می‌کردند تا برای زمان‌هایی از سال که غذای کمتری در دسترس بود صرفه‌جویی کنند. فرهنگ‌های شمال غربی توتم‌های پیچیده‌ای را حک می‌کردند که نشان دهنده میراث اجدادی آنها بود. شرایط خشک منطقه زندگی را برای قبایل در جنوب غربی سخت‌تر کرد. قبایلی مانند آپاچی علوفه جویانی بودند که همه چیز را از گاومیش کوهاندار تا ملخ جستجو می‌کردند، در حالی که قبایلی مانند هوپی به عنوان کشاورز از میان رفتند. در کالیفرنیای کنونی بسیاری از قبایل مختلف در روستاها به عنوان شکارچی و گردآورنده زندگی می‌کردند. شکار به ویژه شکار گاومیش کوهاندار در دشت‌ها فراوان بود، اما افراد کمی قادر به شکار آن بودند. سرخپوستان در دشت‌های بزرگ تا اواسط قرن 16 اسب نداشتند. در نهایت قبایل ساکن دشت‌ها مانند شاین و لاپوتا حیواناتی را که سربازان و کاشفان اسپانیایی آورده بودند اهلی کرد. قبایل در شمال شرقی به دو گروه زبانی بزرگ تقسیم شدند: ایروکواها و آلگونکین‌ها. علی‌رغم اینکه تاریخ نشان می‌دهد انسان‌هایی که به دو گروه تقسیم می‌شوند اما در یک منطقه زندگی می‌کنند تمایل دارند با هم کنار بیایند، این دو قبیله بسیار با هم جنگیدند. آنها اغلب از ابزارها و سلاح‌های ساخته شده از مس یا تخت سنگ استفاده می‌کردند. سرخپوستان شمال شرقی در خانه‌های بلند مشترک زندگی کرده و یک قایق سبک و چابک ساخته شده از پوست درخت توس اختراع کردند. یک رویداد قابل توجه مربوط به قبایل شمال شرقی در حدود سال 1450 میلادی رخ داد، زمانی که 5 قبیله سرخپوست اتحادیه ایروکوایان را تشکیل دادند. هدف این کار ایجاد اتحاد علیه آلگونکین‌ها و حل و فصل اختلافات بین مردمشان بود. برخی از محققان بر این باورند که این اتحاد قبایل منفرد برای یک هدف مشترک ممکن است مورد توجه پدران بنیانگذار کشور آمریکا بوده باشد، زمانی که آنها شکل فدرالیستی حکومت را پس از انقلاب آمریکا تنظیم کردند. کمک‌های بومیان آمریکا به فرهنگ مدرن بسیار مهم است و اغلب نادیده گرفته می‌شود. نام 27 ایالت و هزاران رودخانه، دریاچه، کوه، شهر و شهرک از بومیان آمریکا گرفته شده است. غذاهایی مانند سیب زمینی، کدو، بوقلمون، گوجه فرنگی، وانیل، کاکائو و شکر افرا، داروهای مانند کوکا، کینین و البته تنباکو هدیه‌های آمریکای پیش از کلمبیا به دنیای مدرن است. قبایل غالب در جنوب شرقی شامل چروکی‌ها، چاکتاها، چیکاساها، مسکوکی‌ها و سمینول‌ها بودند. این قبایل از طریق ترکیبی از شکار، جمع‌آوری و کشاورزی زندگی می‌کردند. اروپایی‌ها بعداً از آنها به عنوان 5 قبیله متمدن یاد کردند، تا حدی به این دلیل که قوانین و سیستم‌های غذایی را تدوین کردند و آداب و رسوم اروپایی در مزرعه‌داری، برده‌داری و پرورش گاو را به آسانی پذیرفتند. آنها همچنین اغلب با اروپایی‌ها ازدواج می‌کردند. با این حال علی‌رغم تحسین اروپایی‌ها از توانایی‌های قبایل جنوب شرقی برای سازگاری، بومیان آمریکا همچنان مورد استثمار، نابودی و یا تخلیه از سرزمینشان قرار گرفتند. هم مورخان و هم فیلم‌های هالیوود غالباً بومیان آمریکایی قبل از کلمبیا را به عنوان مردمانی نجیب که در هماهنگی دائمی با طبیعت زندگی می‌کردند نشان می‌دهند. اما مانند هر مردمی در هر جای دیگر، بومیان آمریکا هم فضیلت و هم ایراداتی داشتند. آنها اغلب در زمینه‌هایی مانند نجوم و معماری نبوغ قابل توجهی از خود نشان دادند. با این حال آنها فاقد پیشرفت‌های فرهنگی مهم مانند گاوآهن، چرخ و کشتی‌های بادبانی بودند. برخی از قبایل هیچ سابقه‌ای از جنگ نداشتند و برخی قبایل دیگر برای اندک چیزی دست به جنگ می‌زدند. بعضی از بومیان آمریکا به عنوان محافظان محیط زیست عمل می‌کردند، در حالی که برخی دیگر مشغول پاکسازی جنگل‌ها یا آتش زدن درختان برای شکار و زندگی بودند. اما این ویژگی‌های خوب یا بد نبود که در نهایت به بومیان آمریکا صدمه زد. عدم تمایل یا ناتوانی برای متحد شدن در برابر مهاجم اروپایی، تعداد جمعیت، فقدان دفاع بیولوژیکی در برابر بیماری‌های اروپایی و تمایل تأسف‌بار بسیاری از تازه‌واردان به اینکه بومیان آمریکا را انسان نمی‌دانستند، بلکه گونه‌های عجیب در دنیای جدید. هیچ کس نمی‌داند که چه تعداد بومی آمریکایی وجود داشته است. در زمان ورود کریستوف کلمب در سال 1492 میلادی، تخمین‌ها این تعداد را از 8 میلیون تا بیش از 60 میلیون متقید دانستند. همه آنها به جز 1 تا 1.5 میلیون نفر در مکزیک، دریای کارائیب و آمریکای مرکزی و جنوبی زندگی می‌کردند. مورخان تخمین می‌زنند که در آن زمان حداقل 250 گروه قبیله‌ای مختلف در آمریکا زندگی می‌کردند. برخی برآوردها تعداد جوامع متمایز را به 1200 مورد رساندند که حداقل به 300 زبان صحبت می‌کردند.
بسیاری از زبانها به همان اندازه که چینی با انگلیسی متفاوت است با یکدیگر تفاوت داشتند. سرشماری سال 2000 میلادی 2.5 میلیون آمریکایی را شمارش کرد که خود را سرخپوستان آمریکایی یا بومی آلاسکا معرفی کردند.